اینجا قهوه خونه درویشه. 107 سال پیش اینجا تأسیس شد. اینجا به عنوان کوچکترین قهوه خانه دنیا میشناسن. اینم چاییشه، اینم هلشه، میشه هل و دارچین. من ازدواج نکردم، حالا به هر دلیلی دیگه بعد کم کم درست میشه دیگه. عشق من مال تو. من 7 ساله که مشتری علی آقا. اینم بده به پدرت بگو عشق من مال تو، مواظبش باش. اینم بده به همسرت بگو عشق من مال تو، مواظبش باش. نوشیم برای شما 30,000 تومان، برای بعضی‌ها نوشیم برای بعضی‌ها کمتر دیگه. یه روز یه خانم ایرانی با همسر آلمانیش اومدن اینجا. من دیدم این آقاه صورتش قرمز شد، اشک تو چشش جمع شد. منم از اونشون گفتم یا حسین الان میان هممونو میبرن. که یه دفعه یه آقایی اومد اینجا خواستم بدن، گفت بابا دفعه قبل به ما دادی ما رو بدبخت کردی، اگه با همین فرمونم بریم جلو سال دیگه با توله هامون میایم. مگه برای جشنواره هالیوود داره فیلم میگیری؟ برای من مهمترین شخصیتایی که میان اینجا مردمن. ترش نبات بذارن چی بدن؟ یه چای مهربانی، یه چای هل. هر کسی که قهرمان زندگی خودشه بدون شک اینجا هر روز میاد. میخوای دوز باشی سعی کن بهترین دوز باشی که اگه دزدی کردی بگن دمش گرم اومده بانک مرکزی رو زده. میگه آقا یه پاساژ اینجا بود جلوش یه درخت بود، درخته کجا رفته؟ آدرس میپرسنم من. فردا بازار تعطیل یا بسته است؟ میگم خانم خدا وکیلی اینه تو ذهنت میمونه که اینقدر از من میپرسی؟ برو یکی دیگه هم بپرس دیگه. صندلی هست بکشید. چشم. سلام، خوش اومدی. اینجا قهوه خونه درویشه. 107 سال پیش اینجا تأسیس شد، 1297. الان 107 ساله. خانواده ما 75 ساله که اینجا هست. اینجا ثبت میراث فرهنگیه. اینجا به عنوان کوچکترین قهوه خانه دنیا میشناسن. خیلی از شبکه‌های تلویزیون خارجی اومدن از اینجا گزارش رفتن. به خاطر همین حالا مصطلح شده که میگن اینجا کوچکترین قهوه خانه دنیاست. خب این سکه هم که میبینید روش نوشته چای قهوه خانه هاجری درویش. یه شعر روش نوشتیم: نقش کردم رخ زیبای تو بر خانه دل، خانه ویران شده آن نقش به دیوار بماند. به عنوان تمدن فرهنگی ایرانی اینها رو میدیم به توریستا. تاریخ تأسیسش هم اینجا نوشتیم. اینجا با یه دفتری داریم، اوقاتی که خلوت باشه خب میدیم توریستا برامون یادگاری می نویسن، حالا از هر کشوری که باشن. اینا حدود 4000 صفحه است. من ترجمه هم کردم که انشالله اگه خدا بخواد یه روزی سر فرصت اون نقاط کلیدیش رو احصا کنیم و یک کتاب چاپ کنیم. خانواده هم که من اینجا خانواده های همچین صدفی بهشون میدیم. میگی بده به همسرت بگو عشق من مال تو، مواظبش باش. منوی قهوه خونمون هم اینه: چای هر ساده، نعنا، آبیشم، فلان فلان. این قیمتمون فیکس 30,000 تومنه. اما این وسط نگاه کنید، خب نوشیم برای شما 30,000 تومن، برای بعضی‌ها همینجوری میاد تا پایین. ما یه زمانی همه استکانامون شماره داشت. ببینید این مثلا 23. خب بچه‌های بازار هر کی تو استکان خودش چایی میخورد. اما متاسفانه یا خوشبختانه به خاطر شلوغی که اینجا هست دیگه ما سلام قربان اینا رو حذفشون کردیم، چون انقدر اینجا بعد مغازه ها اجاره‌ای شده دیگه افراد میرفتن دیگه این سیستم رو منحلش کردیم. این برای بعضیا کمتر دیگه رفقامون نیستن. این که بگید به دوستانمون تخفیف میدیم نیستش، به دلایلی ارزون‌تر حساب میکنیم. حالا میگه یه خاطره بگیم. من در رابطه با همین عشقی که میدیم به همسر میگیم بده به همسرت، میگم یه روز یه خانم ایرانی با همسر آلمانیش اومدن اینجا. خب آلمانی‌ها که میدونید خیلی سرخ و سفید و این تیپی هن.
خانم حدود مثلا 50 سالش بود، آقای حدود 60 سال. من به خانم گفتم اینو بده به همسرت، بگو عشق من مال توی، مراقبش باش. باور بفرمایید اینو موقعی که به همون زبان آلمانیش به این همسرش گفت، من دیدم این آقاه صورتش قرمز شد، اشک تو چشش جمع شد، خانومش رو بغل کرد. منم از اونشون گفتم یا حسین الان میان هممونه میبرن. خلاصه این یکی از زیباترین لحظاتی بود که من اینجا، خیلی مورد خیلی داریم ولی این از همهشون زیباتر و خوشگلتر بود. عنایت فرمودید که یا ایرانی با یه آلمانی ازدواج کرده، خیلی هم خوشحال شده بود. این کاریه که از دست ما برمیاد به عنوان یه کار فرهنگی برای تحکیم روابط خانوادگی. خیلی ها با شوهرشون 2 ماه بوده قهر کردن فلان کردن، ما اینو دادیم به خانومه. اینم باور بفرمایید راست میگم. گفت 2 ماه قهر کردیم، هر شب زنگ میزنه، اما امشب اینی که تو به من دادی، من امشب زنگ میزنم که بریم آشتی کنیم و این حرفا. از این اتفاقات اینجا افتاده. یا مثلا دوست دختر بودن دوست پسر بودن دیگه، این تعجیل کرده که با هم ازدواج کنن. فیلم مستندش هم دارم، فیلمش هم پست کردم یه دفعه، که یه دفعه یه آقایی اومد اینجا خواستم بدن، گفت بابا دفعه قبل ما دادی ما رو بدبخت کردی. اصلا فیلمش گرفتم، گفتم برای چی میگه بدبخت کردی؟ میگه آره من با این خانم اومدم اینجا. گفتم برای چی اومدی؟ گفتی اومدیم پارچه بخریم، تو اینو به من دادی، مخ ما رو زدی، بدبخت شدم. گفتم حالا ازدواج کردی؟ گفت بله اگه با همین فرمونم بریم جلو سال دیگه با توله هامون میایم. فیلمشو دارم تو موبایلم هست، اصلا جزء پستامونه، گذاشتم تو پستای قهوه خونه. آره خیلی از این خاطره ها داریم. حالا یا یه دفعه یه لحظه من داشتم استکان میشستم، عصری بود دیگه، داشتم میرفتم همین روم این بر بود، یهو دیدم یه چیزی جیغ زد و اینجا لرزید، خدا وکیلی لرزید. برگشتم دیدم یه خانم این هیکل شروع کرد به خارجی صحبت کردن. یکی که صحبت کرد و اینا، من دیدم فهمیدم این کیه. توی اینستا ما با هم چت کرده بودیم، این خانم لهستانی بود. خب بعد گفته مثلا من یه روز میام ایران. اینم خیلی صحنه قشنگی بود. آره این اتفاق خیلی. یا مثلا اینجا دبیرکل اوپک اومد، یعنی 50 تا پست قبلی رو 60 تا پست قبلی رو نگاه کنی. صبح پیش آقای رئیسی بود به عنوان دبیرکل اوپک، اصلا گفته بود من این قهوه خونه رو دیدم، منو ببرید اونجا. میخوای فیلمش هم بهت نشون بدم؟ حالا این که من میگم نه اینکه حالا چیز باشه، برای من مهمترین شخصیتایی که میان اینجا مردمن، حالا از هر طبقه اجتماعی باشه. اینها ایشونه دوستان رئیس اوپک اینجا هستن، افتخار دادن بیان قهوه خونه درویش. دبیرکل اوپک هستن، خودشونو معرفی میکنن. بفهمید بگو خودتو معرفی کن. سلام علیکم. سلام علیکم. شاید دم مردم گن که اینجا رو معرفی میکنن. من میخواستم از فرهادم تشکر کنم، با این کارهای بلاگری که میکنه بالاخره تو جامعه کار ایجاد میکنه. میدونم هم خیلی ها بهش انتقاد میکنن، آی تو پول در میاری. بله تو هم ارزه داری، برو پول در بیا. خوبه، آدم نیکوکاریه. هر دفعه میاد اینجا به صندوق مولای ما، این صندوق مولا هم خب دوستان پدرمون اینا که میومدن، پدر پول چایی نمیگرفته، پولاشونو مینداختن این تو، میرفته برای کارهای خیر. آقا فرهادم که میاد اینجا یه چایی میخوره 1 میلیون 2 میلیون ما پیادهش میکنیم، به غیر از اون پولایی که ببینید. الان شما پیج ما رو نگاه کنید، همین 20 مثلا مبلغش هم نوشتیم. خب ببین بعضی هم که به ما انعام میدن، ما انعاما رو میریزیم این تو. خب خارجی هم که اینجا رو دیدن مثل شما میگن اون صندوقه چیه. خب الان بهتون نشون میدن. بیا این مثلا پول ترکیه ایه، خب دلار میدن فلان میدن، ما فقط نمایششو میدیم، پولاشو مردم میدن. ترش نبات بذارن، هیچ موقع چای ترش داغ نخور. این ترش اصلا خودش اذیت میکنه، حرارت هم که داشته. میدونم ما مخصوصا اصلا میذاریم کنار. ببین آره آقا فرهاد یادت روز اول که اومده اینجا با 2 نفر دیگه بودی، یه گوشی در پیتی دستت بود،
اون موقع مثلا فکر کنم گوشی 3 میلیون بود. من گوشیم اون موقع شاید مثلا 15,000 تومان، 500,000 تومان بود. اینجا فیلم گرفتی و عکس گرفتی و رفتی و گزارشی که از اینجا گذاشتی خیلی لایک خورد. یا آخرش هم حالا رفیق شدیم با هم دیگه آقا پرهاد. یا موقع نظری چیزی داشته باشه برای زنی کارتوخا و این حرفا، گوسفند خودش بخواد قربونی کنه، من این داره میگم نه که تبلیغ اون بشه. خب کار خیرم اهلش هست. تو هم پولدار شو، بلاگر شو، به فقرا کمک کن. قر نزنید این فلان میره غذای قلابی. نه، من تا اونجا که پیج ایشونو دیدم، ایشون میاد معرفی میکنه نه تبلیغات. میگه اینجا یه غذاخوریه، یه برگ داره، یه کوبیده داره، یه زهرمار داره، همش میشه 500,000 تومان. هیچ موقع نمیگه بهترین کیفیت. ببین فرق میکنه. معرفی، تبلیغ، اینا با هم فرق میکنه. چی بدم؟ یه چای مهربانی یه چای هل. خب این مهربانی، این هل، اینه میدی به همسرت، میگی عشق من مال توی، مواظبش باش. اگرم نداریم بدید به مامانتون، بگی مامان عشق منی. آفرین به شما. خب اینم بگیریم به منم بده. با خانومت بیا. من الان بهت بدم اعتباری نیست، میبری میدی به یکی دیگه. لیمون، نعنا، زعفرون. من گفتم اسمشو بذارم مهربانی. یکی میگفت اون زرده رو بده، یکی میگفت اون ترشه رو بده. من گفتیم همین کلمه مهربانی که تکرار بشه خودش یه بار فرهنگی داره. ببینید بچه‌ها یه چیزی بهتون بگم. گفتم که اینجا 107 سال قهوه خونه است. صاحب اولیه اینجا آقای حاج حسن شمشیری بوده که از فعالین سیاسی بوده. آقای تختی و اینا با هم کار میکردن. به طور مسلم آقای تختی اینجا اومده. آقای عبدالله موحد مربی کشتی ما بود تو دبیرستان دارالفنون، اینجا اومده پیش خودم و نه که پیش من، تو بازار بود. من دعوتش کردم بیاد اینجا. گفتم آقا شما معلم کشتی ما بودی تو دبیرستان دارالفنون. یه بازیکن پرسپولیس بود، نمیدونم کی بود، فوتبالیسته، الان فیلمی من بازی کرده. اون اومده از مسیحای عزیزمونه، از ارامنه بزرگوارمونه. مهم نیستش، مهم اینه که قهرمانایی که هر کسی که قهرمان زندگی خودشه بدون شک اینجا هر روز میان و کسی اون رو نمیشه. بهتره که قهرمان زندگی خودمون باشی. بله از این شخصیت هم که اومدن. من اهل نصیحت نیستم، من تجربه خودمه. من یادم دیپلم گرفته بودم. دیپلم اون موقع تا حالا کیلو 25 فرق میکنه. دنبال این نبودم که برم نمیدونم پشت میز بشینم. چرا همه وزارتخونه ها رفتن تقاضای کار دارم. اولین جاشون وزارت دارایی بود. چون رشته من بازرگانی بود. قشنگ وارد بودید. حسابداری عمومی، صنعتی، شرکت سرمایه‌داری عام خاص. اولین دوره نظام کاپیتالیستی برای دبیرستان در ایران ما بودیم. حالا تا استخدام کنم من دستفروشی کردم، خودکار بردم، شبای جمعه شاب دلزین فروختم، یا میرفتم بفرمایید درگاهان قشم این تیشرت ها می آوردم، عرقگیره سگافی می آوردم. با اون سنا می آوردم بازار کویتی به مغازه‌دارا میفروختم، یا خیابون ولیعصر اون موقع هم بساط می کردم. خب دوست داشتم کاسبی رو. این که حواستون باشه خودت باید تکون بخوری، خودت باید تلاش کنی، کوشش کنی، هر کاری که دوست داری رو همونو ادامه بده. میخوای دوز باشی، سعی کن بهترین دوز باشی که اگه دزدی کردی بگن دمش گرم اومده بانک مرکزی رو زده. خب رفته تو یه خونه به ناموس مردم کاری نداشته، جوانمردی کرده، فقط مالا رو برده. اینه. با برنامه‌ریزی هم به همه چی میرسی. من 67 سالمه، امسال رفتم تو 68 سال. خیلی از آرزوهایی که شاید تو 22 سالگی داشتم خدا تو 60 سالگی به من داد. خیلی ها 22 سالگی اون آرزو رو داشتم. خب اما الان حالا یکیشو بگم ها، من همیشه از جلوی این هتل میامی بود اون موقع رد میشدم با دوچرخه کورسی. دبیرستان بودم، میرفتم دربند، نماز صبحم تو مسجد دربند میخوندم، میرفتم کوهنوردی، بعد دوباره با دوچرخه میومدم پایین. اون روز هوا خوب نبود، نرفتم کوه، رفتم پارک سایی، شروع کردم به دویدن. بعد همه که از پارک اومدم بیرون دیدم شد نوشته هتل سیمرغ. گفتم ببین تو از بچگی دوست داشتی رفتی تو این هتل بری. خلاصه شماره‌اش هم بود، زنگ زدم گفتم آقا صبحونه چی میگی منو باز دارین، مردم عادی هم میتونن صبحونه بیان؟ گفت بله آقا بیا. همون تو تیپی رفتم نشستم اونجا صبحونه خوردم. فکر کنم حدود 300,000 تومان پیاده شدم.
اما خیلی لذت بخش بود. گفتم خدای شکرت، از دوران دبیرستان بعد 40 سال من به آرزوم رسیدم که بیام اینجا یه صبحونه بخورم. خارجی ها بودن، پولدارا بودن اونجا. الهی شکر از خدا توفیق بخوای هر کاری که دوست داشته باشی موفقی توش، به شرطی که چی؟ خداگونه باشی، حرام و حلال بدونی چیه، احکام کاسبی رو، قوانین کاسبی رو. از اون ورش هم بخوای نگاه کنید، به پدر مادر خدمت کردن و با خدا حرف زدن. اینجا بازار بزرگ تهرانه. قدیم اسم این راسته بازار بزازا بوده. الان هر کی الکی برداشتی نوشته بازار بزرگ کوچه غریبون. بازار بزرگ همین راسته بوده. بده اون آقا بکشه. اینجا همون قسمتی که راسته ساعت فروشا بگید راحت پیدا میکنید. من در خدمتم آقا. ساده، هل، دارچین. هم دارچین بزنین. این دارچینشه، نگی چرا رنگش اینجوریه. اینم چاییشه. اینم هلشه، میشه هل و دارچین. اینم میشه. نه کارتونه که خوب انجام بشه. برو بیا چایتونو بگی دستتون. بگی برو اون آقا میکشه بیرون وایستاده. بیا اینم برایشون. برید ببینید. خب مردم انتخابتون میکنن، نیاز به تبلیغات نداره اصلا. کارتون رو خوب انجام بدید، قطعا موفق میشید. غذای مورد علاقه، کله جوش رو خیلی دوست دارم. تو کوه هم که میرم کله جوش درست میکنم. کشک و پیاز داغ و سیر داغ و نعنا داغ و یختم گردو و مردو این حرفا. خوشمزه ترین غذای من نون داغ تافتون یا سنگکه. چون موقعی که میگم دبیرستان اومده بودم بیکار بودم، یادم 30 تا تابداری میذاشتم تو سرم، از تو خیابون مولوی تا خیابون ولیعصر پیاده میرفتم. خیلی هم عشق میکردم. یه نون تافتون میگرفتم خالی میخوردم. مثل جوانای الان نبودیم که مثلا چیکار کنه، میاد تو بازار کاسبی کنه، صبحونه‌شو بازار میخوره، ناهارشو بازار میخوره. بابا تو چند دقیقه حقوق میگیری تا اومدی اینجا پول در بیاری ناهار صبحونه بخوری؟ خب خونه‌تون میشستی دیگه، همین داره تو خونه میخوردی دیگه. چرا اومدی اینجا؟ یا خانوما، دختر خانوما میان تو بازار، صبح راه افتاده میان حتی پیش من یه چای میخواد بخوره 30,000 تومان. من باهاشون صحبت میکنم، میگم چه دلیلی داره 30,000 تومان پول چای بدی؟ چه دلیلی داره یه قهوه بخوری؟ مگه تو اومدی یه قهوه بخوری؟ تو اومدی پول در بیاری. اینجوری هم این کار از دستمون برای جوونا برمیاد. آره من نون خالی رو خیلی دوست دارم. البته من بهت بگم تنها جایی که خدا میدونه من راست بهش میگم، زمانی که نون میخرم میخوام بزنم تو فریزر، همش میگم خدا رو شکر. شاید راست‌ترین حرفی که به خدا زده باشم همینه که نونا تموم میشه میذارم تو فریزر. شاکرم. هیچ چی دیگه نباشه، اون نونه باشه کافیه. این هم نیستش که گده بازی در بیارم. خدا وکیلی دیرو رفتم یه رستوران غذا خوردم، خدا وکیلی میگم 860 خورده ای شد. این پول هم خرج میکنم چون خدا دوست داره بندهاش خوشحال باشن. همین هم که میخودم بودم دمت گرم خدایا. من ازدواج نکردم، حالا به هر دلیلی دیگه من سعی کردم به وظیفه‌ای که برای خودم متصور بودم عمل کنم. به همون دلیلم راضیم، پشیمونم نیستم. اما اینا به جوونا بگید حتما زود ازدواج کنن، زود ازدواج کنن. مجردی فقط برازنده خداست. آره. خانواده تشکیل بدن، از هیچی هم نترسن. خب خدا روزی رسونه. خودشون هم که آدمای پرتلاشه. جوون ایرانی هم از ببین، مهم اینه که تو کار کنی. مهم اینه که کار کنی، کار خلاف نکنی. دست فروشی کاره، تلاش میکنی، حالا لیسانس داری خب داشته باش. کار تو کار، تا موقعی که اون کار مورد علاقت رو به دست بیاری فعلا دست فروشی بکن، خرجتو در بیار، و بال خانواده نباش. یه وقت خرجات کم کن، مترو هست دیگه، حالا پیک موتوری میگیری بری خونتون. متوجه چی عرض میکنم یا نه؟ بعد کم کم درست میشه دیگه. میخوای یه سرنوشت یه آدم مولتی تریلیاردر رو برات بگم؟ بله.
من احساس میکنم این چایمون جوشید میریزمش تو. این جوشیده بود بو میده. الان مثلا اونو خالی کردم بیرون دوباره دم میکنم. طوری نمیشه. رکنم ما چون نقاب میزنیم خب یاری که شفاف حرفشی میزنه میگه آدم رکگویه. آقا رک یعنی معنیش این میشه بدون نقاب صحبت کردن. گرفتی؟ خب من دارم همینه میگم. گویش من اصلا همینه. چای خراب شده باید بریزی دور دوباره دم کنیم. چرا که مشتری باید از خریدش راضی باشه. نگاه کنید چای رو ببینید تاره ها. دوباره دم میکنید. یکی از بهترین مشتری ما آقا مجتبی. عشق من این آقا مجتبی. بده به همسرت بگو عشق من مال توه. عشق هم مال تو. من 7 ساله که مشتری علی آقا چاییاشون حرف ندارن. آقا فراد آخه چه شعری برات بخونم؟ فراق بخونم، هجران بخونم، وصل بخونم، انتظار بخونم. من از فراق دوست دارم. به مناسبت تولدت مثل سال گذشته که نبودی و سالهایی که بدون تو گذشت یک هدیه خریدم. یک ساعت مچی که به وقت رفتنت تنظیم شده است. برگرد. برم نگشتی به درک. اونی که بردی رو برگردون. اینم بده به پدرت بگو عشق من مال توی مواظبش باش. عشق من برای شما. ممنونم عزیزم. خدا ان شاء الله به کسبتون شکر باریکلا. سلامت بشی. سلامت بشی. اینم بده به همسرت بگو عشق من مال توی مواظبش باش. به همسرم میدی به همسرت میگه عشق من مال توی مواظبش چشم، باش. حتما. برای شما. دستتون درد نکنه. اسمش هم مینوشی دیگه حالا. نه دیگه این خانوما آدرس میپرسن یا آقایون آدرس میپرسن. حالا صبح اینجا یخت خلوت ما هم اینجا نشستی. خانومه میاد پایین میاد پیش من. آقا این پایین چی میفروشن؟ میگم آخه خانم 5000 تا مغازه است. من برای تو چی بگم اون پایین میفروشن؟ آقا بله شما اینجایی؟ میگم نه آقا خانم خونمونم اینجام دیگه. آقا فردا بیا جلو صدا میاد. میگه آقا یه پاساژ اینجا بود جلوش یه درخت بود. درخته کجا رفته؟ آدرس میپرسنم من. اذیت میکنی. فردا بازار تعطیل یا بسته است؟ تاش کردی؟ بعضی آقایون هم میپرسن. حالا میگه که آقا مثلا فلان پاساژ کجاست؟ میگم 100 متر برو پایین بپیچ دست چپ. میگه پیچیدم دست چپ پاساژ سمت راسته یا دست چپه؟ میگم خانم دست چپه. رسیدم به چهارراه چقدر برم جلو؟ میگم خانم خدا وکیلی نه تو ذهنت میمونه که اینقدر از من میپرسی؟ برو یکی دیگه هم بپرس دیگه. تقصیر چاییاتونه. حالا یه خانم اینوری میاد میگه چاییاتون تیمچه کجاست؟ خوبه. میگم 10 تا مغازه پایین دست راست. از اینوری اومده میگه به ما گفتن اینوری از اینوری میره. پس خانم میپرسی چرا بگو اما بس. بیا یه عکس خانم یه عکس از من با هم بگیریم. بیا خانم یه عکس ما 3 نفری بگیر. بجان دیگه خانم. مخلص نباشه. مگه برای جشنواره هالیوود داره فیلم میگیری؟ یا اینم بده به همسرت بگو عشق من مال توه. فعلا این قهوه خونه ما اونجوری که همه میگن کوچکترین قهوه خونه ایران میگن دنیا میگن. توی کتاب لولی پننل که در رابطه با ایران در صنعت گردشگری اونوریا چاپ کردن این قهوه خونه ما رو بعد از کاخ گلستان نوشتن که برید اون قهوه خونه رو ببینید. مثلا 100 خورده سال سابقه داره. حالا میگن کوچکترین قهوه خونه دیگه و تنها قهوه خونه هم فکر کنم ما هستیم که توی بازار فعالیم به همون روش سنتی. یعنی چایمون رو دم میکنیم. اینا فرمودید سعی کردیم که اون فضا و ترکیب رو حفظ کنیم صنعتیش نکنیم. مثلا دستگاه آب جوش بزنیم فلان بزنیم. فکر کنم هم زیباییش به خاطر همینه دیگه. البته استهلاک بدنی ما خیلی زیاده اینجا. محیط کوچیکه. از ساعت 7 صبح من و همکاران تا 6 بعد از ظهر تو 30 سانتی متر هی وول میخوریم. من یه چیز رو یادگاری میدم به جوونا. از فامیل بیکارتون دوری کنید. از رفیقای بیکارتون دوری کنید.
یه کار مهمی میخوای انجام بدی، اون رفیق بیکارت انقدر وقت بیکاری داره خب که میاد مزاحم تو میشه. یه مطلب دیگه، با آدمایی که احمقن هیچ موقع بحث نکنید، چون اون احمقا به قدری بحث کردن که چی میگه تبحر زیادی دارن توی بحث کردن و آخر سرم تو رو به اندازه خودشون میکشن پایین و شکستت میدن. امکان نداره در مقابل یه آدم احمق تو برنده باشی، چون اون انقدر بحث کرده، متخصص بحث بیخودیه. پس از فامیل بیکار بترس، از دوست بیکارم بترس. این دوتا بزرگترین تهدید برای تو هستن. ان شاءالله روزهای خوبی رو بسازید. خداحافظ.